تنوعی بشه فریبا و دختراش و مادرم. یه شانسی موضوع میگو عاطفه همیشه کلیه در 12 سال چاره ها چیه؟ مثلا شده؟ دوکش ها اجازه این باید تو باید اینم به اون موبا مثلا اینو دوست داشته باشیم. خلاصه ما در خدمتتون هستیم. مرسی. سلام یواش اوی با چطورین؟ حال چطوره؟ خوبین؟ سلامتی؟ خبر ما جا که خالی بیاسن خوبین؟ خوبی؟ آشا زاید قربون ایکو چه خبر؟ خوبی؟ سیاه خوب؟ آشا زاید؟ سلام بر کشور ساعت فریبای سیسیتا چه خبر خوبین؟ خوبین؟ چه خبر چیکنه؟ البته نه موقعش مدرسه اول این وسیله که ماش میدارن آورم بشیم البار نه اول بیاین تاسو اول بیاین اول همه بیاین اول بیاین اوه اول لا بقول ما فیلم مردارش به پشت دور من درد قصدویه اول عرض سلام و ادب خدمت مخاطبین عزیز کانال پیک. امیدوارم که حالتون خیلی خیلی خوب باشه، سلامت باشین که دنیا که هستین. خیلی خیلی ممنون که این چند روز ویدیوی سفر رو با ما بودیم دنبال کردیم، کامنت ها رو خوندیم. خیلی خوشحال شدم که واقعا دوست داشتین سفر ها. هدف از این برنامه سفر این بود که همین تنوعی بشه، فریبا و دختراش و مادرم یه خورده رویشون عوض بشه بعد اتفاقاتی که اینجا افتاده بود، و همین که خواستم شروعی باشه برای اینکه گوشی از طبیعت زیبای کشور بزرگمون، کشور زیبامون ایران رو بهتون معرفی کرده باشم و بابی باشه برای اینکه بتونیم در ویدیوی بعدی فرهنگ و آداب و رسوم زیبای مردم ایران رو باهاتون به اشتراک بگذاریم و از این بابت خیلی خیلی خوشحالم که استقبال کردین. ان شاءالله در آینده ویدیوی بهتری از این دست براتون تهیه خواهیم کرد. خیلی خیلی ممنون که همراهمون بودین. ادامه ویدیو رو با ما باشین و ویدیو رو لایک بکنید و نظرات زیباتون رو برامون پست کنید. مرسی که هستین، باشین با ما. خب بچه‌ها بخشین بین بابوی اساسا لدرو یه چیز تاسی مخاطبت دوزگون بین دوستان. روزی که اینجا رفتیم خب فریبای صندوق رو پر کرده از وسیله‌ای که خواستیم برای سفر، حالا شون میدم هیچ کدومش استفاده نکردیم، فقط هم گرفته نگیری بستیم، فقط صندوق اشغال کرده بودن. حالا اینم تجربه بشه برای سفر بعدی. فریبا با خدا دا غیر نگیرتین چه چیزی الان سیدیگم این حتی یه بارم روشن نشد توی چند روز. نه یک فریبا این ظرف ظروفن یه بارم حتی استفاده نمی‌کنیم. اگر میگیری بیرون با خدا اگه بیرون نگیر تو دایت احساس این می‌کنی. برنج رو بردیم حتی یه دونش استفاده نکردیم. تمام هیچ بیرون فریبا الان سیدیگم. خب اینا هم ظرف ظروف یه بار حتی باز نشد، فقط رفتن شمال اومدن. اینا حتی یه بار استفاده نشد. اینا میذاش اتاره نگیشین تو گیم دایت خدا تا شرمنده گیم خیام ایسی خل بدون استفاده برگشتن، بدون استفاده برگشتن. خواهی اینا کمک کنید زور بیشتره. فقط زاج رفتن زا. خب تری آب پازم
ببین هرچه کاسا زرن یه بیچی بزن صندوق من ساعت لیمان نماجش ها ساعت لیمان ساعت فری بای سیسی تو یه هم بسونین خب صندوق و جو پوینه سندی وسیله خواستیم خیلی وسیله بسونیم واقعا کمش فری با بسونیشون اینو چپسل چیه؟ قشنگه؟ فری باید پلاسی زباله رو کارت یا اینو سنه اینو مال منو مال شانن این لباسا فری باید هم یه بار تا استفاده رو هیچی دیگه اینم مال خمن حالا حالا بین ایرو آخه ایره دوش استفاده و یا نه آقا ریزان اگر ول بچردیم مزارع سرسبز شماله خب وایده یعنی ارزا من داشت درو نابودی چه وایده ارزا این سوین اینه خدونه سنه اینو اینه مرغه اینه بس تصیب بگم اینه بسو الان هم سیتو بگم خب شایی قشنگ سوی شما شما سیتو خب ما هم در درست سوقاتی کنم من دیگه برو بابا تا برو سیتو شده راه ساعت لیمان یا ابا فری باید نبودی این چیه فری وایس نه فری واده بیو بحث کنه تو رواست نمیشه اوردیسی بتیه هم سویه زایده بیاریم بیاین تمام شده است کاسا بیاریم زایده ماشین زیاد سهر بیا نه بیا کاسا بیا زارا بیا خدا شاهد یه بار تا استفاده نمو بیام میبری سایه اونه نه هم زمان خواهم این سوینه حتی یه بارش نخردیم تا رین شمالومه همون بین رئیسیم سرش چند سا ننمی کاسا سا خطو نکنه بسیار قصه خوش سرش چه داده هم سوهانه قرار فتیچه پاروانچ دای فرشه دنجر دارم کاربان همشو استفاده اما چه قربوتی و بیا آره اوریس شاشیدن برو سای بوی میکنی مامون زارا یه گیته سفرازم شنه نه نمتفیده این هم نه بس بیاین تا فریزا و فریبا از سفر تعریف کنن سیدو فریبا بیا ساعته لینو نه ایگر نشونو به ساعت انا هدیه مدی چیزی ها نوردی سگو فریبا صندوق کنن پرچمی چیزی ها نوردی دایت سوی راست کنید داوند به خدا صادر کی گزم بیا ور کوی نشد میشم بگین حتی ساعت میکنم بردی بیان بیکوی بیا بپشیده آنش ابا بیا میشین تا بیا تا نمیشه خبر بیرو سال خوبی؟ سال آنش اباس اگه ساعت چطوریه؟ اصلا من تایید میگه بیا اینجا بیا اینجا ها بیا اینجا دست نه سال هوشمندی سیسی تو فریبا آرش دفتر دست بجو Pötüme? او دستی به او دستی دست دوست داشتی؟ قشنگ دست اما تا بوس اوسو بغلش کو ساعت ایشانه آه خب بگه اصلا بخش آرش آرش تشکر ویژه‌اش کن به افتخار ساعت آرش
دندان اصلا در اما ستوری دایم باری دست نجا دست دست ای دست راست بشه دونه عباس دنیا با راست گنانی نونیتسی ایزه این های دلانسی شو تنجا بیدی آرش اگه آخه نه نخواه لایده بدیم فیلت ایزه آرش من ایمون تایم بغل چشونه اون ای بسیار خاصی دوارد جوای نه آوردم همین طرف آنشی ما نه من میشه باسه پاو خیلی بار یک کیلو نصیب چشوره آوردم کو چشوره چشه چشم بزم بیا چه بیا زن داشت یه خمسی آسفورم چه اصلا شاد نیکی نمیشه کیلو کنه واسه فریبا رفته خرید فریبا رفته بازار خمسی آتفه مدرسه چشه نه بشه ای دوی نوچه میرینه اول نصیب موش کنه اول چشه یک کیلو من خوب رسیدم دست فرانسی مزگان تا شده موزگان هم مزگان از میوردیسی اساسی مرگان میرون نه آوردم سی موزگان میگم آرش عباس من خبرم مدرسه برو شد میدا یک دو موزگان کیلو کنه خوبه موزگان؟ بیا عزیزم هستی تو و دستن اون زاره با اون قلب نشوندن راه رفتن نشوندن مدینه اورنجی الان قلب نیزن الان قلبش استاتیک آدی مدینه خوبی؟ نه قدیم مدینه سیتی خود رنجی پایین دای روسی چهله خب مدینه اینه آوردم سی این تو زینه اد گتسه خب خراب میکنه الان یا یک صادری یک سیکش خیلی عالی دست در نکنه سیفی مرداره مدینه بیا تمام بیرون نه تو میخوام مرزی آوردم دست درگه پسیسته شو بیبرد خودم اینی فرتی روزه و یه زاین بینی ره لباس هستی کبرا دست درگه کبرا بی یه هستی بطولوی یه هستی زرا خوشی اینه یه کسا کنی تو بی؟ صورتی یو؟ یا این تو بی؟ اینو هم اینجا دوال اچرمه جزا وسی تو جز جزا آوردم ها اه یک کیلو هم یه شاسی زیور آوردم دون زیور هم شده نپوشته بیشتر یه شانسی موقع آوردم دست درگه یه شانسی اکرم آوردم یه هستی این هستی دویسته یه دایمینم پسندشانه دست در نکی میوردیسی پدرسی چنوی پیگندی عباس های دفت آخود ایراد بیش مدید حالا دیگه همین بهم اینا من دست در نکنه باید هم بخواه اندازش دونستم من دست در نکنه امیسی آله دون رو بپسید باید اگه خسته و بیش ده اهنه ترسیم دوست مصطفى وایده مراش میدرم بس نشون میده اون کیلو تا کسر نستم از راست می‌خواستم. خوشنج راستش نه واسه چی نمی‌خوای یه دو تا استاد واسه سر وای هستم یه خیلی ما به اید روش رانی خسته بود بعد چه می‌دونم سالی دا یه تایید خواهد که نمیشه ایتوی اما آشی جزرات بگو برو تجربه کسا بیت خودت خیلی موتیلیا اینجا خاطرنا خوی بری چه می‌کنی یه شروع بو خیر واسطه این روز تاس من روی رو آیا کار کنین 30 تا حساب والا قازل چنگش هم داشت فریبا یه صفحه یا مسیج تا چهله همین الان ها می‌کنیم بروزیم بسارو همین کلاس فهیگ روی مرد نخه روح فقط روح خدا بعد به روز بوشته بشو
بیمار زورت جلوس ساس نه مدینه تحت و همون جلوس صورت نجرس قرات صورتش خیلی بالا بود. ریتا زخر من دست دومی در نکنه خورم را برا تعارف کن مخاطبین بگی جز اصفهانه تعارفش کن خاطرین عزیز بفرمایید بفرمایید جان کاشی تیمو او بیدم دستشون رسه بگی ذاتو خالیه کاشی مخابطه نمیری بیدن از اداره استایه دار من دیدم من دویگی تو مخاطبه میگم دل میخواست مخابطه همیری بیدن استایه ادار زمود زن بید بنشستیم باید سویی باید تزویلاتی بنشستیم بنازم دایی خدا بی قصدا و خشی بیاین دایی وشو دعوت که بگی هر کسی تو امکانش هست بینی رو امید خدا والا دل میخواه هر چی همش بیان بوینیم شو در خدمت شو بود دایی 220,000 انزاشو هست بیان والا بیان ایستاره همش زار شد والا هم بز داریم هم برزه هم قنده هم سویه یک میلیون ریوتی ای بنازم داریم هم ایخره باید داریم بیاین انشاءالله به یاری خدا ایاین مخاطبین عزیز مادرم از همتون دعوت کرد چه کسانی که تو ایران تشریف دارین چه خارج از ایران واقعا اگه گذرتون افتاد و شرایطش بود حتما به اینجا دوستان تو این فضای ساده که هستیم در خدمتتون باشیم و غذای محلی لازم محلی هم دوی راست کنید تو دستی اینجا باید خیلی برکوزونی خب پایش آخه اصلا محلی نیست سرفه یا مثلا میتونید ها غذا بیاریش ولی خیلی نبود حقیقت من کندم من این از شمال اومده ها اینه تری اینه نگون از تیمه شمال تیمه مینونه تا تیمه باب نشونی ها تیمه چونو بستینی نه حدود 5 و 6 تیمه گرچینی طبعا دا به اصلا حتی شو سوزی کنن دیگه ها نه این گودون تیب نشونی اما خواهد میشه وقت نمناش بود ولی با همیشه او داشته بود آره شو خدا دای مخلوش و اینه خیلی زم کنی همکاری کنی با خوبی با بوده مردم شو خدا مردم یعنی مردم شمال مردم شمال واقعا بی‌نظیر بیان همین آرش بیدی مودن خواهد ما شیخ جاس ما سالا شیخ جاس میمون نواز درد بیا گل نزدیک بیت سولا اینه برگ سویه یا اکنه شو نگم آره تیمشون ما تو کنی دیگه با گلدون بنشونی شو دوستم منه تیمشون زن کنی ما زیاد کنن هر موقع بینشون شو ایگه تا ساعت یعنی که تازه خدا اون داره همین الان این گوشو دم کنی همین الان بونان سوی سبز گوشو دم کنی بخوریم اما من گلدون بشونی شو درست که باست سمدو؟ راست کنیم گته زاشو جل واسه بود دیگه سوی سبز بیا این نگاه پاپ شده خودتش علاقه داری به باغداری و چشم ها کلام بزنه اما اینو نه ها در ده ها اما تیمتون نه دونی گته ایک خش اومرین یه ساعت ایک خش اومرین ماش نی برین ناش نفت فاطمه چه وقتی فاطمه لباس بشونی نه مدام ایگه با فقط مثل لباس بخیر کنی با هیچ سنجش نه چی گو؟ اما زنه که پرسی اه بالا بله خب تا چه بوه؟ ایگه تا قشنگ ای آشو اینه بو بیا اصلا سیکو یه بر روش خود درست کنیم یه روش مثلا من دروردی خود درام سی توگم همین مثلا طرح کنیم و قوری خوب من حتی میدرومه یه وقتی میاد درا بهتره روشونو والا و تبیشو هم نگیری ها نمیدونم والا هر چیزی اولی داره بیا تامیت مخاطبین عزیز تیمس گوش یه لطفی کنین خدا دوی سیخی داشتن نظرتون ها در مورد ویدیوهای سفر برامون ارسال بکنید اگه دوست دارین باز پیشنهاد بدین که مثلا کدوم جای ایران بریم اگه بیشتر علاقه‌مند هستین که با فرهنگ‌های مختلف مردم ایران آشنا بشین حتما برامون کامنت کنین تا من بتونم برنامه‌ریزی کنم و به جاهای دیگه مناطق دیگه تو ایران خیلی زیاد هست استان دیگه حالا هر جا دیگه بیشتر پیشنهاد بود پیشنهاد بیشتری داشتیم میتونیم کامنت بکنین که ما برنامه‌ریزی کنیم برای سفرهای دیگه و بریم اونجا در خدمت باشیم ان شاء الله. خدمت عرض کنم خیلی میگم
بازم تشکر میکنم به خاطر کامنت های زیباتون که دادین و اینکه خیلی اصلا انگار ایران ها نمیشناختن، با فرهنگ مردم آشنایی نداشتن. خوشحالم که خیلی دوست داشتن و خوشتون اومده بود و در کل بگم که مردم ایران واقعا مردم خونگرم، باصفا، مهمان نواز و دوست داشتنی هستن. هر نقطه بگید حساب کنید، از شمال بگیر تا جنوب و شرق و غرب و اینا. حالا تصمیم دارم خودم تو ویدیوام برنامه‌ریزی کنم که برم به استان‌های مختلف، بازم نظرتون با ما به اشتراک بگذارین که ویدیو به چه نحوی پیش بره، ویدیو سفر چجوری باشه که بهتر بپسندین و دوست داشته باشین. خلاصه ما در خدمتتون هستیم. مرسی. دای ایسکه چه شو کنین؟ کسی نه دای که میگه پاشو بکنیم. خب من تو که نه گوشنا دینا موجی نسیمره تا میتون هیچ چند شب هیچ دریشو بکنیم تا خوش شد. سایه بود جرما بگو فکر میکنم. نه اگه اول به سایه بون اصولی شو جرما. یه رو درون شو هسته. یه چی بچه اساساً کلاس دورین؟ الان ساعت چند خواهد؟ 12 کلاس دورین؟ خب یه غذای زیبی نه تماشم هست. سیری الان؟ حواسن سیری؟ خب بین تماشم هست. نه دیدار که اونم بیاری. چیه؟ یه رو دبر که به تلی بیاری. اونو ساعت چند تعطیلی کنن؟ اونیان اینی را. از 11 حالا متى تسوي بخير مو شو ده؟ بین تامبور تو مستو بیام. بین چرا من پاس اون ماشین ستا کنم؟ درست بود. بالفاش كوي ده. مدرسه. ساعد بقنا خازي دست جامرين ده. جامرين. قرن بتاعي رفتم بي شوفي. وينو ما؟ ساعد بوينة نكو ده بيو. آن شباز نتا برون تو. دبري. بیا خواهد الان برش خواهد مدرو برون. یا باش میدم. بعدو چه اینش کنی فیلم کار دارم. بیا تا خسته. الو. سلام ماشین حسین فوتباله. خب من بچه‌ها گفتن دارم یه سال می‌رسم ماشین. بین الان 1 یانواره. باشه مرسی. خب بریم بسیم. او فلاس فنش این بودش شمالی که سوی نمیخواد Yani bir kere libasız metinler sonra da tartışın. Bas. Sonra bir kere basın. Ne daldı?
دو انگار ترسست ممكن الرواق والمامور قارنين بعضهم روای نبکشه هی باز داری صدا کنی های هو کنی بدانی والا هرچی ده زنی هرچی باشه که نه ایما یه دفعه چه دینی نمیگی های روح ایشای بانکو تا و دینی غیر اوره بودن مدینه بینی مدینه که های مرد فریبان روح های روح ایما همه تا نه دونم ایگون چه در رینز تو نبسجل نه نمیشه اصلا نمیشه فقط پاون کنه باید دوستشونه ایما اومد یه جای عجیبی ما من خواستم چردن خواب انشالله چه سالی سید زبران کنم ایشا برین سفر من و بیام صاحب ده بیاونه هیچ که نیستو آن پری جل بازه دوردیم تا سبیلا ایران تا اورو ببره ایومن تا ایرو بازه خوب من قصدی یعنی استایگور جدید مثلا صاحب جوران فاری پر سمیام تشو سر خورده بعد تو زا کوسا داور تا بچه ایشا راو من خواستم شو هم زوی ها و دستی زوی بیشتر سوی مثلا دیگه کوتالی ما ندانه ما دوزی پومون دانه تو دا بار زیم پیکوا خویا بار یو بیچش بار زیم بیچاره باز کار صفی بلو کیتونه جون همون دون او خدا نه تو سی قزابه داخل بولمتو زیاد دو خوب وقتی از این خرابی منای موسیقی Qu'est-ce qu'on fait aussi de ce monde? O Marcão, olha, tu me deixa caçar. Tá, não vai fazer. در پیشم بردم هیچ استفادهش نکردم. به ترسی خور راضی ها باید ولی ماهی بیرن. ماشی رو جلو ها ماهی نگرفته. خیلی خوبیش. دلم امروز سی اصلاح کردم. انشالله که نوبت ایشا بیایی. ایشا بروی. نوبت دیوان نوبت اینجا زینت ها در ایشا. اینو قشنگی؟ آه مارکته. یا زن خودت بو اخشین در بخور آنسی خون آه نسیرو. درسته بعد چی خواستی برسونه؟ بیام مثلا اما تنه بیچه چی برسونیم پر خب به تاجور آمین سرنه ما تمام بیچه پیست بدم سر de عدالت پایت خنده نسون خلاص ما بستانسیش. باید تیترومه باز من باید باز میاد بسونه. دوستا چه اون دستیش مثل اندازه شنو نستنمور بسه محمود خیلی اتنان خسته و ببینی در بین راتنان توی خوش ایومه. در تارسی خوش برس میلیاردون فقط ما هرچی باش تعریف بیدیم اینه چردی. حالا چشم چنار زای بخوسی بسی دشته و بیبی.
حالت خريزن بابا دونس بقولي نبجو هی گازه سیسونه بابا نفس براش أنا خام بشنو صارت هنا دیده یه نبروی زایی کار زیاده مثل ها تا بابا نشو بگفتی خیلی تمام زوی رو ما راست بشید نه درس دادم فاده هیچ از باش خاصة تو نشردیم وقتی می بوده ادوری چه تچیه من نهایت کی کار من دستو در نکنه زیاد شو رفتیم اونه ارزن خانم همون که بگتیم ماشاءالله واشی و ماشاءالله و مردمشو اینقدر خوبیه هم خسیش هم دویش هم امش ها سندی پرس هم میتونه بچردن دنیای بخواه آگاه یا ای گم ها بخواه کنه زیه ای انشالله مکانش خوبی ها خیلی یعنی مردم خوب ها زای خوبی همه جی رو بیان ها خیلی دل میتن بیستیش ها یعنی خوب یعنی تا آقای اومه یسر از زنج موزه یسر از زنج کورینین با سیری سندی یا اول خانم چه پرسن شما چی زای خوب ها آخه بمون خواه همون که آرش ما گفتم ما باش خواستم برم دیگه خیلی برای ما شما دیگه که به ما یه اصلا آن ليش خاص بيا ما حالا میومه خلاص بیت سکنی آزاد بی سیخ تمره جرم خرجی ليش دخيل بيو بيو بسای زیانی نه این موری آسای نه بسای خوای من بسای دواره دوستی من بسای دواره در دیس زمان پشنده بیا سان تانو شنده یوم در وزابی پای مانیوم منه؟ ای خلاص سالی جد منه؟ سالی خالی جفو بوده مبروفو نه برای ما ودش ان شاء الله برای یا سالی خاصه کنیم تمام خطر بتابه بسای سالی دایم ساخت دادم شخصا خاصه شو برای شباز غایب کنه خنده چلاس یا از ایگاس سیا کنیم او خیلی نمانسی ما وجدت نسام برام ويا اون رو نبردم میگم خواهر تو اون رو نبردمش ها خیلی بله خواهر اینا کار اومده بوده باسه ها چه دیگه خرجی ما چوزو کنیم بیست باون که نمشون سوی خرجی مثلا همین هر داره توی سری بسونه بهتره پایدای آشپزی که معلوم نمونم آشپزی تا چه وقتی که میره زاده بیرون معمول بود پس هر دفعه بخبره آشپزی بدن با آسایش داشته بود آخه کوی باید شیری نام تو ارزش دیگه بیاد سیزه نصر نهاش ایلو آنها بود اینش کنی جد سنزایی رفت سای سای یه بانه کنی چیزی نوبرد چه دیگه ببری نه او برد نخری بارد سلام خوشومه ستی قربونش برم ولی رسام تو غیب بتون دبلش که خفش شدی سی چیزشه بقر سای دیگه جبران جو بیبی خوبی؟ تو خبر؟ شایومه سکنی؟ در فیلم اینه مثلا؟ شایومه ریبا هم جو سیترون
شاله و سیتون بابا مقاطع باشیم تنجو ها میمون ما عمر ازولو یه چای پولیسش زیادی نمیکنم بیا لباسا تبرز نظر گم برزا اینه رس نیازی این خدا این وقت خواهم تیلی بگم نه اینجا سفر بیره متزاف شو سرش سوی باشی هر روزی کولی داره و پتیو اینا کولی دشاری آشپزخونه دارو بند بسا تشکیلات خلاصه بیداش نه تخدیدی داخل یکی مساگاس روحت ودو دست از بود؟ توی باخر اینجوری نازدش یه خورده روحت خوبه یه چیز دستش از صوت گفت تا قیومه دست شیره خلاص دست شیره دای ملوس نه عزیزم شیرینو ما دیرو بیا بسید مزه ادم گوست نشد مرمومه این باید چی نیازه دسته خواهد دای چته؟ ساعت چته؟ عزیز سر روز قرآن ایده کار کنم بس تا بخوصه شخصی چه قوم میرین؟ دیوانه و چه چه و راستی چه ها رو بابا هم بوره بیا من tam teşebbüsünden de ihtiyar olanlar gosna çıkıyor. خیر موجه میکنی نخیر Tam karda diyorum. Ta karnın doğrudan bir yarım diyor. Tuz ne oldu içine boğuldum. مثلا یعنی محمد بابا رسیده چرا خیلی دیدی یه تخت باش خالص نه چه کسی نمیاد Bağdan aborum için o cevabıyla bağdan da. Abriz mek tarzı mı bağlı? Meriz mi oldu? صادق Kaysın yemek koy bir hafta şarkını. ما بسوم نسه Ma te merizim ben kaç arasın söyle. ما تيسن الله تمام ما خير Yürü biraz ona. çok güzel tamam ne olacak onu çekeceğim abi şunu sağdan koy şunu sağdan koy Sahilim. Ana size de olsa da bana. Okey, kadi friban na. Ha? Hiç ecza razı. Se? Kadi. Kardi? Ay kabla khim ama kira şu zera ama mutlaka da biraz zera. هذا هي بنت الناس روزي كان ناس رخ بكان يا ابو يا بختي بغيت كان لدوي خنص يا
کنسه چی؟ اگر بخواهش نصر رو این پنجتایی بیشتری خواه منم از آن خانم تنی پرسش من بود خلاص دیدیشم؟ داشت قربون خواب را خونه آدشت من یعنی خسیش میرش مثلا اما اینقدر تعارفی کردن اینقدر خوبیه یعنی سلامیه دوی عبدالله هم مادر عبدالله هم سلامتون رسم سلام سلام و مادر بزرگ سلام سندی زینه اصلا این مادر هم بی سفر تو بیریم نیت از اونجا گوشی نمه دست بجرم اصلا هم وقت نیچردیم در شالا سا فرصتی زنشو بودنم با خودشون ده خیلی پرسونه چه از آن خانم یه شالا الیه دیگه آن روز واسه تابرم باغ موقعه بجردیم بینه دستر نکنه داشته مقامش میرک چه دوبی؟ خیلی خوبیه یعنی مردمون خوبی کسی ماشی از خانم خوش در نمود خشمیرش اصلا اصلاح شده مو دایی و دوره نشسته ماشی در ریمن هرم زیاد مسئومه در ریم نشسته تا ساعت یکی نیم شو نزدیکش بی؟ مثلا 30 از این تازه نمو خوندید نشسته و قصد جوگی زنه نشسته تا اون مزاجی ما اومدیم باز هم نشستن دیگه تا ساعت هم صبح بشینن آن دوی که برای نام کور دیگه دوی خوشی اومد دو قربونش برم خوشی آنی خوشی تو گفتی همیشه کلو دوست داشتی؟ باشد دوست داشتی؟ ها؟ مگه عاطفه همیشه کلو ای پوش دوستش داری؟ ها دیگه اصلا بچه شادی های؟ های ازدرای؟ بریم آتی خیلی؟ ها؟ ها هیده تازاد خیلی میشه تسونی دست دارن خمام نمیتونیم نه این معماله ظلم معماله همه نه بیتو خوبه نه خوبه اون داشتم بدون کاغذ دست دیوره همون تشکر کنم من قبل نام ها دیوار نتنا دیرین چه داستومه؟ دوستان این زاید بغل شایومه تو ما بفرش نومه؟ نه ساعت 2 کلاس آه خوبی قضامه شایومه خشم
لازم سكت سكني خذ فيديو سيف ميمون ده يفبرك كويس باي تمكن تبون كاي تمكن تبون خیلی فری با خیلی یه دقیقه بشه شاید چی تیزیو نشه چیزی بالمیایی من از قصه رو میگم چی تو پاس بودی با تیز نه با هم تیز کنیم هم تیز شکل نسای کنه نه آن نزید با تیز کنی دسته خیلی کلی چرا نه مگر استخوان بوسنده مثلا Biraz hayal yani çekti. Ama ha yine sen doğal var bu. Doğal saç tam taşı var ki. Başkaymış. Doğal. Set خير صحن قلبي. Ne oldu mu ne? Yok. Çiş. Bu da modeli خیلی سمته. Valla bu sanki zaten 2.5 Yani خب آن یک دست جلوم زیرا شو. مخنده را شانس بخورم. نه خیلی خورده کردم. نه کردم چه آتش. Ama مخنده. iniyorsun. Sen? Canım tavuk da یه تا چرا آتش. من چه خونه جانم داشت خونه خرایدان داشت. غلط دیدی چرا آتش. ما زیاد شد والا فريق يا فاضل يعني لو تاو خشنا بيجي ليه تبي تسيخه لا إداري ما جدمو ده بس ما تبي كده فيش بس لو تو يعني بس لو بنيو
حالا تا شد خیلی یعنی 5 تا مر سفیدیه همه رو چونش ما یه تیله قروسی یه تیله برشی سنمی سفید یه 6 تا این 9 تا هم این بیه 9 تا هم زرد بی 9 گلگی بی فکر کنم خیلی سو بیرم ایسا یه چی باید گلگی بی نه به سلامتی باش او همونجا خوش بی همون مصنوی بی مستوی نه مصنوی نبود جاپونه با فرید کنه با زیبا مدینه ایگه زمان چیز جیروفتش زورش نچه یه ویلا ناش آره بردش مدینه چه دیوری مثل کوی بردی بخواب شون پای پتی تازه دن پایده چون پاش مرتقیه دو روزیت آمرد شدین هم اما این من نتانه چه بره این ادرا یا تر او به نظام زدنی که موجی هم دیو رو نه سفید پخ بینه ترسه در برا بینه جیروفتش این نظام موجی ایتن خالی دیدیش؟ دیدیش بالا بره تری بالای بوده İyi o kayda nereden bir defa vurur? بعد كليات تموت كيف ولا تطلع درا خوبي باش والله مسخاشم نخو من دست بالا چرا آنه را بتونه بهتر از نمه بید؟ ساعت دور گونه بعد چشمه کنه چیه؟ مثلا شکریز دو اکش کنه خونه آورد زرا پای جوری 4 تا بار زرا اگر هم پیالشون نزه این ده زراکاره که تو باید یکی باز را شک نه پیال نیستی منش اصلا باید که تو بازی هم سیکتی زر نه یک من برتن ده سنجا بیش اتصال نقل باندی خلاص yardım ها؟ نه هدا داری ما هو ما نقش يسمى شباب شيء كنا ويال ميرة تا اینجا سعیده بود اوسینی که نماش والا میگم لا تصرف لا انجش تلون شباب شباب نه ما مسلم ويال اتسام لا شباب كده
یعنی این اما خودش نمیوری منگاری با آن بیماری داره دشت کنه ده اونو یه دیده نم بیا اونه یه نه اینو اون اصلش است بری باید رونه لبیزه نه بله کنه اصلا ما نازم کوریا دیدم روز ما به تیله بوچه داشتن دوی لاغش ریم رو ریومه ناصر خانگاری افسرده قصه جیزه جلوتشه نمون هست زنی زی پیا ایگه صبح اماره بود پنسا اماره بود نه خوش رفتم مریضم ما تربیشه من یه سجیزه جلوتشه زرش پیش اینه نکنی زرا مستانی که همه بیشتر چی بیلش نخش همه دفعه اماره کنم آقا داری ایشو کنیم آقا ها برو شکر اینو همه دست با رو بینه ایسا دوزیره دینی باید کنی با اوتیتی چه کنی نه تا شو بریسه چت بنشونه ها سانتی با اشتباه مثلا مسئولی که تو تا بچنه نونه اندازه موجه نیستی شاید تیم اساسی بگیرم آهه چند سال اسمش با میگه ها اسمی فامیل ده کشتی نیست قابونه بیله کوتی گیرون ها Ya bir tiştirekune verdi alteriz ha. Tiştirekune verdi. Ne kapı zaten da. Ama o zaman zoruydu. Terza. Zoruydu. ها زایده زایده نه باز یه زنگ دوار دو بیام خوش Çağrı içine Çağrı bir yük pes. Demiş sobuzik. Taş. Taş. Hoca şimdi güzel oluyor. Bu ara bir daha dedim utandım malına. Ya ama Taş. همون شما های کار کردی چی با کوان زویده Ne? Aramız yok mu sobuzik? ayımız da Taş. Derya, bugün süt açarayın.
بتول بس باش بقى صاب جرمه بتول يا باش بقى صاب جرمه ايش صوت يا اخي كده وين هذا عشان تسمع انا يا بغى لون بيو زين انا صاحبه زونو ما صامش نصيب زونو لا بس صوت نص يحصل له نعم كل حاجة تنين السيجار ما خبر يحصل زي لنا صاجين على سيبت فرس وش خلت الناس طابوق ما ممكن أتصير شوف بقى صوت انا وين جايه كل تعال برين برين لا بياز لو اللي بياخذ شو ولا برين هذا بنت خمار ده يهدافه يعني بروبا يعني طعمه كده وصلت بابا ده بس لا برينا متابع هنا شو بابا بعدين انا زي سوزان بتوزي زي دست نسينا هم يخنا دار عاشقين نه شام باید باشیم حالا ذاتی نشانه بله اصلا نه خدا رزق باش برادر Daginedo? Madara dos. Ya muz zavi bot şey duma da. ترجی نبی؟ نه ناسی ترجی بابا باشم خواهش کنید دست برنه خلاص زیاد نشان باشیم بعد ایمان ها خمو امورا بیسا نون بیا من نونی خوش اینجا زخمی صرف نه؟ تای ما هم بلیم پیاف دار باش بسیم یعنی که حضرات هستن ریمی میده نه پودر انگار کشکی نه چرا پودر نه همین در اینا چه این نصر شو سوب نصر شو نه بود میتره برام اینو چیزا آمی جا خوبه چلوی او هم اونو خواه هم اینو خواه هم چاقون هم ساس بزیه اینو دو تا دوشون چازی تو چند تری دیشو تا تا شهر دارم قابل تنها همینطور تا درانش چیزی بخواه تعرف میکنم الله حتی خودم میگین دفعه همه جا پوتا درابیا کاملا ستور از با
چند خود از شمن یه ندقه بیه تو باش اینا چطور نه در اون هست نه تا اینکه بشین براشون محکمه چه بید مثل خودی که نه خون یه نقص دارن ها. میخواست یه چی اون ایلی شاید چی بناسه شد این بو اینه باید یه هر که بخوام مثلا باید بهشون بگیشه به جوش بیاد انده این خود مثلا میکرد جوش بیاد از بو تا خرچه رو یکی رو جوشیدن یکی رو زردری شکنن چه چوی نمیشه این جنسون برای گالانیزه دست خورد از یکی صبح بین نکنی کنن یکی دست دست کش که ما گفتی چندی؟ یه 3500 یعنی 2500 نصار تا باز؟ نه 11 تا باشه بس در 11 تا بس در 11 تا بود بس در 11 تا باز همین در همه 7 تا 5 6 تا ببرید که 5 6 تا ببرید میگی ندارم وقتش ندارم اگه خود بودم بیده بسان یه زیاده؟ من هم یه 12 تا چاره ها یه 30 تا هم بود نه نه داریم ده تا 30 گذر گذر همش خیلی ته هر کش نه مثلا اون کلیسا بهتره نه این سی چاره خود بگرد بیده نه این سی چاره خوبه خیلی که زنجیر هستیم که اخسی بازدار کنسی چاری از وقتی کنسی خیلی جو پونه ندارم تا دو تاشه یکی برداریم یکی برداریم یکی شما برداریم دو تاشه یکی برداریم یکی برداریم نه یکی که برداریم هر طوری میتونیم اینه تیار داره اینه میارم چند داری آها سی میگو چند تا 5 تا همون بس دیگه یه سندی اما کجی؟ بسته و 500 حالت نداره تا میتونم تکون بخورم به خاطر که قلبون ماهران کلاسوی ما که در رفیق علمون به خدا قسم اینه ما 4 تا نمیفروشیم اینه 4 تا نمیفروشیم اینه ما یه خود چیز سری ندارین یکی هم چقدر نه سریع عربو مثل اون که خود جو پویه زونو تا میگیر کوچولو که سرستشون جوشی سرستشون میگیر جوشی خاطر یه سر ندارم کرده سلام علیکم چه چاله؟ بگی چی جا بیاده توری بخدا قابلان نموسه جان بسن توری چند قدرن حساب طرفی بخدا قسم جان ما بزرگ طرفی بخدا اصلا همین توری گاهی ما رفیق تاپوت و نه زیادی نی بخدا قسم ممنون دست ها ته چی بخواه برم نه قایت داخل منو برام
فیلم ببینه فیلم جیره Sen filmi kaçtın? ما خیلی کجا بسودی؟ یه چه ما کشکر ولی سونو همون زاراس کنم سی چاریش دو ساعت سامı گوشیمіз. دو سارسا نه نه کارت سونیست. اصلا Kasa! کارت میسو مو کارت پیده؟ نه نه بی زحمت شما کارت هم متأسف. ببینه بخدا نه. یک جا حساب کنی های. بعد تو مدرسه چه بعد تو فیلم تو ما یه خود دوربین آوردی چند کارت چهار تا یکی. ساعتی کارت ها؟ میکنه چقدر دو 400 میشه. حالا بچش تا بقیش و کارتی چش. کجا که چی نیست. چهار تا یک. الو ده دوربینه و ماده ماما همون نمیه خودش نمیشه بچش. به کارت بچش. ساعتش حلال خواهد نه بچش. بچش. خب یا نه نه بعد اختیار مبارکتون شد سلام. دست در. باز می‌فهمم لقب من بگیرشون. من خالی هم میگم یا خالی که بلا میگم. من خالی. دا جنون خبره چه پیزانه تا بگیریم چرا کنیم کش. Japonês aí, né? نه Ah, você quer botar assim? Abi nerede bakalım? نه دست در. Öyle bakalım. نه دست در. Hadi çesin. به من میزینه ساختی 4 تا بود و اون خان داشتن یه چیز بشه سن. Hadi arkadaşlar. Ben seni sileceğim. Nasıl da? Evet. Olmaz arkadaşlar. O bu açın kedi. Şarmandı. نه خلاص. Hala hala. Şarmandı. Bu açın. دست سلامت خوش.
تش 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 بکوره تش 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 یه خورده پر بسی خطش کن تش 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 نام خبره درس مجا میریم دایی دکتر درس ماش ببینم هم بیبسته بیکنم یا چه هذه كم جانا تیشون دست دیگه سه بعدی بنواری یا بدش کن دادا الصوت منهم تشوفين وهم يبصوا منهم يا مصر بص يسميها مرصوت مو صوت صوت يخوت الخرام وين دا يتسوى الخرام نوغو ها خو شاك من الشاك بسونه كان شو كيف وهاي كتير شو يا كان شو كني مجوش زاي هم جت صاري خوبي صار نماز كوني مولي بي كان شو كني تزاش مجوش مازال بود هیچ چیزی نمیشه. همون تو خود بخور. خب میخوام برام کار داری؟ سلامت خیر دست خواهد. ها؟ ابراهیم؟ چای نجو کنی نبینیش. ایشا بیا اینی نزاجی کسی بیمار. دای واد واد تا بابا جازوس. نه دو چاره تو خارجی. آرشی یعنی یا باشه زبدی کنم این زندگی نه. چیت نویا رسیه؟ Aynen bu olmuyor. Merhaba. Ya içinde baktı böyle. Ne hadi koy. سیستم بیزو خود را میخواد دست دادن کنه ایشا Tam çaydaki nasıl bu?
دش فهم نخواد با از کلمه تاشته فبرا بجردی هریه بلیه سی بخواد دش يا بنت بقى الرأس ده نجو انت الله ما نبغي يا بقى مدي تو والله زار خویار موردش بیا من بیان بردن چهار من میزنم سیرو بخیر سیرو هم سأو بناكناتش تاقب بأودا سیرو شو تخا نشینه بس ماشین بیا با ماشین بکرز ما بالا یه خزا دست خلا سلامه دست تو درد نکنه ها منای کیلیر دو اینجا بسلامت خیر کیلیر که بردی؟ سلامت خیر خزا دست انا خلا بسلامت خیر نه فعلا شو تو اصلا این نمرتی لامپ نمرت دورم هدفت نبود خیلی زنی سه ضرور راست کوه دستیسه؟ نه فقط همون نمرتی لامپ نمرت دورم
رو باسکار رو بازاری کرده بشده اینه بخو بجو تو باشو تو تام هم بازدم را بالا و این چایی لحظه من رو بخورم کنار روی بره دینا آن میگه هم از این سکنا بالی با من همین بز نصر کوزوی کنار رو سیکره